سلام دوستان. از این بخش میخوایم کد نویسی با زبان کاتلین رو با هم دیگه شروع بکنیم و من اینجا اول از همه محیط اینتلیج آیدیامو باز میکنم و یه پروژه جدید میزنیم. از این به بعد فایلامون رو تو اون پروژه ایجاد میکنیم. الان آخرین پروژه‌ای که من قبلا باز داشتم و میاد باز میکنه به صورت خودکار و من اینجا روی این 4 تا خط میزنم. از بخش فایل میام روی گزینه کلوز پراجکت. حالا این پروژه بسته میشه. برای من این منو باز میشه. اینجا نیو پراجکت همو میزنم. اسم پروژه رو میذارم. باید حواسم باشه که توی این بخش نیو پراجکت زبانم روی کاتلین باشه و اسم پروژه رو میذاریم DFSphere. از میون استفاده میکنیم چون گریدل رو متاسفانه نتونستیم اوکی بکنیم. اگه شما گریدل رو اوکی کردید بذارید روی همین گریدل و اد سمپل کد هم میزنیم که این نمونه کد برای ما اون اول بنویسه. تو بخش ادوانسد آپشنز هم اینجا چون ما فاصله انداختیم توی بخش آرتیفکت آیدی هم این فاصله رو انداختم. من این فاصله رو پاک میکنم، به جاش یه دونه دش میزنم. اینا چیز خاصی نیستن. یه دونه نیم مهمه، یه دونه لوکیشنش که کجا میخواید ریخته بشه این پروژه ها که من همین لوکیشن پیش‌فرضش رو باش اوکی هم. یه دونه اد سمپل کد و یه دونه هم بیل سیستمتونه. همین چند تا گزینه رو باید حواستون بهش باشه و بعدش کرییت رو بزنید که پروژهتون ایجاد بشه. خب حالا ما اینجا توی SRC من اجازه بدید با استفاده از این گزینه همه به قولی پوشه ها رو با زیر پوشه هاشون ببندم. اینجا ما 3 تا گزینه داریم. اگه با این گزینه همه رو ببندید کلا 3 تا مورد میبینید که اولش همون پوشه مربوط به پروژه شماست. اینو که باز بکنید یه 2 تا پوشه دوباره اینجا میبینید، آیدیا و SRC مخفف سورسه که من اینجا این پایین براتون بنویسمش به این صورت. سورس، این سورس رو اومدن مخفف کردن و شده SRC، یعنی اون منبع شما، جایی که کدهای اصلی شما قرار داره. ما با این بخش SRC کار داریم. این SRC رو که باز بکنیم یه بخش تست داره که ما فعلا اصلا باش کار نداریم و یه بخش مین که اون پروژه ها و به قولی بهتر بگم فایل های اصلی ما توی همین فولدر مینن. پس فولدر پروژه‌مون رو باز میکنیم، میریم تو فولدر سورسش، میریم تو فولدر مینش. حالا اینجا یه دونه کاتلین داره که ما فایل های کاتلینیمون توی این فولدر هستش. این فولدر هم باز میکنیم و اینجا خودش یه فایل کاتلینی با عنوان مین اومده برای ما ساخته که پسوندش هم کیتی. خب ما اول از همه سمپل کدی که اینجا اومده قرار داده رو بررسی میکنیم و بعدش این کد رو دوباره خودمون مینویسیم. فایل رو کلا پاک میکنیم، خودمون یه فایل جدید میزنیم و دقیقا همین کد رو دوباره خودمون مینویسیم که کامل یاد بگیریم. خب اینجا اول از همه تو خط اول ما میبینیم که نوشته پکیج org.example. اینو ما اصلا خیلی برامون اهمیتی نداره، میتونیم پاک بکنیم و بازم برنامه اجرا میشه. حالا من ران رو بزنم ببینیم که مشکلی تو ران وجود داره یا نه، چون من پروژه رو که زدم اگه دقت کرده باشین یه ارور قرمز رنگ این پایین اومد ولی ایگنورش کردم، زدم رفت، نادیدش گرفتم. ولی فکر میکنم که توی بیلد و اجرا مشکلی نباشه. بله ظاهرا که بله اجرا شد. خب اینجا ما میبینیم که یه کدی وجود داره. تو خط اولش نوشته فان مین، پرانتز و جلوی مین بازو بسته کرده. یه دونه از این، حالا تو فارسی بیشتر کروشه میگیم بهش، یه دونه از این کروشه ها باز کرده، رفته تو خط دوم 4 تا فاصله گذاشته، یه دستوری که پرینت الن باشه رو نوشته و یه پرانتز باز و بسته جلوش گذاشته
تو این پرانتز باز و بسته که جلوش گذاشته اومده 2 تا دابل کوتیشن هم قرار داده و توی دابل کوتیشن ها یه متنی رو قرار داده و تو خط سومم اومده این کروشه رو بسته. خب اینجا چه اتفاقی افتاده؟ خب اول از همه تو خط یکم ما اینجا فان رو داریم میبینیم. بچه فان مخفف فانکشن هستش که به این صورت نوشته میشه. اومدن خلاصش کردن و نوشتنش فان که حالا من کنترل زدم ببینم. بله، فان یعنی فانکشن. یعنی چی؟ یعنی تابع. بهش متد هم میگن که ما هنوز به این نرسیدیم. اینو بعداً تو ادامه همین دوره بهتون تدریس خواهم کرد. حالا جلوی فان اومده اسم این فانکشن رو گذاشته که مین باشه و شما هر فانکشنی میخواید بسازید اینجا در واقع اومده یه فانکشنی ساخته. وقتی دستور فانو میذاره یعنی یه فانکشن داره میسازه. شما وقتی یه فانکشن میخواید بسازید جلوی دستور فان باید اسم فانکشن رو بنویسید و جلوی اسم باید یه پرانتز باز و بسته جلوش بذارید و اینجوریه که فانکشن شما، من یعنی الان این بخش رو حذف بکنم، الان اومد این فانکشن رو نوشت. درسته؟ یه فانکشن با عنوان مین. حالا اگه متوجه نمیشید هیچ اشکالی نداره، ما فانکشن رو مفصل به توضیح دربارش میپردازیم. حالا این تابع ما تو بخش توابع بهتون آموزش میدم. باید یه بدنه داشته باشه، یه بادی داشته باشه و ما دستوراتمون رو توی اون بادی می نویسیم که اون بادی رو اینجوری با یه دونه کروشه باز و بسته میایم در واقع تعریف میکنیم و توی این کروشه ها ما دستوراتمون رو می نویسیم. مثلا print ln hello world. حالا من خودم که یه دستوری رو میخوام بنویسم واسه اینکه تر و تمیزتر بشه کد ما میاره تو خط بعدی، ولی ما میتونیم به یه شکل دیگه هم بنویسیم. الان من میتونم اینو حذف بکنم، اینم به این صورت حذف بکنم. ما میتونیم اینجوری هم بیایم توی این بادیمون دستورمون رو بنویسیم. ولی خب جوری که خود کاتلین پیشنهاد میده همین شکل سیمپل کدی که داشتیم اینجوریه که شما وقتی این، حالا اینو کات بکنم، میگه که شما وقتی این بادی تون رو که با کروشه است باز کردید یه دونه انتر بزنید، خط بعدی با 4 تا فاصله دستوراتتون رو بیاید بنویسید و بعدش هم یه انتر بزنید، تو خط بعدیش بیاید این کروشه رو ببندید. این شکل تمیز و استاندارد بادی نوشتن برای فانکشن. حالا ما یه فانکشن داریم که باید حتما داشته باشیمش، یعنی تمام کدای اصلیمون باید توی این فانکشن نوشته بشه که بتونه اجرا بشه و ما فانکشن های دیگر رو هم با استفاده از همین فانکشن اصلیمون میایم استفاده میکنیم. اسم اون فانکشن مینه. خیلی خودتون رو درگیر فانکشن و اینا فعلا نکنید، فقط بدونید ما یه چیزی به اسم فانکشن داریم که اصلا نمیدونیم چی باش، کاری نداریم، ولی این فانکشنه باید باشه که ما بتونیم برنامه‌مون رو اجرا بکنیم. یعنی همین دستور print ln hello world رو من اگر بیام خالی بنویسم و توی بادی یک فانکشن نباشه نمیتونم اجراش بکنم. یا مثلا همین دستور رو من بیام توی یه فانکشنی غیر از فانکشن مین بنویسم، یعنی فانکشن مین نداشته باشم توی برنامه مثلا یه فانکشن div مثلا. الان من این فانکشن میسازم و به این صورت ساخته شد، هیچ اروری هم نداره. ولی آیا شما دکمه رانی اینجا میبینید؟ نمیبینید. پس من حتما باید یه دونه فانکشن به اسم مین توی برنامه‌ام داشته باشم که این برنامه رو بتونم اجرا بکنم. واسه همینه که به صورت پیش‌فرض وقتی شما یه پروژه میزنید اگه اون تیک اد سیمپل کد و موقع ساخت پروژه زده باشید این دستور نمونه که print ln باشه رو توی فانکشن مین میاد مینویسه که شما بتونیدش اجرا بکنید. حالا ما میایم این کد رو از اول مینویسیم و یکم توضیحات بیشتر اگر لازم بود در موردش میدیم. خب اینجا ما یه main.kt داریم که یه فایل دیگه. توی کاتلین ما میتونیم فایل کاتلینیمون رو قرار بدیم. حالا من اینم میبندم.
این main.kt رو من میام دیلیتش میکنم. اینجا دکمه دیلیت داره. دکمه دیلیت روی کیبوردتون رو هم بزنید کار میکنه. اینجا یه گزینه سیف دیلیت داره. این گزینه چیکار میکنه؟ این گزینه میگه آقا شما میخوای این فایل رو حذف بکنی، ممکنه از این فایل تو جاهای دیگه هم استفاده کرده باشی. اگه همینجوری بیای حذف بکنی، خب جاهای دیگه برنامه‌ت به فنا میره. واسه همین من میام چک میکنم ببینم کجاها استفاده کردی و اون جاها رو هم چیکار میکنم، یه هندلی میکنم. حالا این سیف دیلیت رو چون ما مطمئنیم که جای دیگه از این مین کیتی استفاده نشده، تیکش رو برمیداریم و اینجا اوکی رو میزنیم که دیلیت بشه. حالا دوباره من اینو کلپس میکنم، میام توی کجا، این دایرکتوری یا فولدر مربوط به پروژه، بخش src یا سورسش، فولدر مینش و تو فولدر کاتلینش میام کلیک راست میکنم. اینجوری ما میتونیم یک فایل کاتلینی جدید بسازیم. تو فولدر کاتلین کلیک راست میکنیم، میایم روی گزینه نیو. اینجا چند تا گزینه میبینید که یکیش کاتلین کلاس فایله. ما روی این گزینه کاتلین کلاس فایل کلیک میکنیم و اینجا چند تا گزینه میاره. ما روی فایلش کلیک میکنیم و بعدش تو بخش نیم عنوان مورد نظرمون رو مینویسیم. مثلا من اسم این بخش یا شماره این بخش که بخش 5 دوره هستش رو مینویسم و انتر که بزنید همینجا فایل کاتلینی جدید شما با همون نامی که براش در نظر گرفته بودید ساخته میشه. خب حالا اول از همه گفتیم ما وقتی کدامون رو بخوایم اجرا بکنیم باید یه فانکشن داشته باشیم به اسم فانکشن مین که توی بادی اون فانکشن دستوراتمون رو بنویسیم. پس اول از همه من با دستور فان به کاتلین میگم که میخوام یه تابع جدید ایجاد بکنم، بعدش یه اسپیس میزنم و اسم اون تابعم که باید حتما مین باشه رو مینویسم و همونطور که میبینید دکمه اجرا به محض اینکه من مین رو نوشتم به نمایش در اومد. حالا ما وقتی اسم فانکشن رو مینویسیم باید پرانتز باز و بسته‌اش رو هم جلوش قرار بدیم که دلیلش رو در ادامه زمانی که ما رسیدیم به درس توابع متوجه میشید که چرا ما حتما باید پرانتز باز و بسته قرار بدیم. و بعدش از پرانتز میایم بیرون، یه فاصله میدیم و این کروشه باز رو قرار میدیم، خودش کروشه بسته رو قرار میده و میاد توی این کروشه که بادی فانکشن ما هستش این کرسر ما رو قرار میده و ما یه انتر میزنیم که این کد ما به شکل استانداردش در بیاد و ما الان توی بادی فانکشنمون هستیم. توی بادی چه فانکشنی هستیم؟ فانکشن مین که ما توش هر دستوری بنویسیم میتونیم مستقیما اجرا کنیم. حالا من پرینت رو که مینویسم اینجا دو تا گزینه میاره، پرینت و پرینت الن، که من اینجا پرینت الن رو انتخاب میکنم و بعدش وقتی که من پرینت الن رو انتخاب کردم جلوی این دستور پرینت الن هم یه پرانتز باز و بسته قرار داد. توی این پرانتز باز و بسته من میخوام یه متن بنویسم. وقتی میخوام یه متن بنویسم یعنی نوع داده من که در ادامه بهش میپردازیم از نوع استرینگ یا رشته‌ایه و وقتی که ما بخوایم یه نوع استرینگی رو تو زبان برنامه‌نویسی کاتلین مورد استفاده قرار بدیم باید از 2 تا دابل کوتیشن استفاده بکنیم و توی اون 2 تا دابل کوتیشن متنمون رو بنویسیم. در مورد عددا همچین قضیه برقرار نیست و مثلا من میتونم اینجا 5 رو خیلی راحت بنویسم، ولی اگه یه متنی بخوام بنویسم مثل هلو، همونطور که میبینید وقتی من اینو همینجور خالی نوشتم و توی 2 تا دابل کوتیشن ننوشتمش قرمز رنگ شد، یعنی ما نمیتونیم اینجوری از متن استفاده بکنیم و حتما باید 2 تا دابل کوتیشن قرار بدیم و بین اون 2 تا دابل کوتیشن متن خودمون که حالا هر چیزی میخواد باشه رو قرار بدیم. حالا الان اگر ما برنامه‌مون رو اجرا بکنیم به ارور میخوریم. چرا؟ چون این فایل مین کیتی رو میخواست اجرا بکنه و ما اون فایل رو حذف کردیم. واسه همین اینجا نباید روی این گزینه کلیک میکردیم، چون اولین باره که میخوایم این فایل 5.kt رو اجرا بکنیم باید از اینجا رانش رو بزنیم و حالا میبینید که اون هلو ما به خروجی فرستاده شد. اما پرینت با پرینت الن چه تفاوتی داره؟ بچه من این الن پرینت الن رو حذف میکنم میشه پرینت و حالا اینو اجرا بکنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته.
خب همونطور که دیدید بازم هلو به خروجی فرستاده شد. پس پرینت و پرینت الن چه تفاوتی دارن با هم دیگه؟ خب اگه اجازه بدین من میخوام که برنامه نوتپد رو باز بکنم که این موضوع رو خیلی بهتر بتونم به شما توضیح بدم که یه خورده این تکستش هم اندازش رو بزرگ میکنم در حد فکر میکنم 26 اندازه خوبی باشه. و اینجا ببینید بچه ها ما میگیم بیا هلو رو برای ما چاپ کن، پرینت کن هلو رو. وقتی از دستور پرینت الن استفاده میکنیم اتفاقی که توی کنسول یعنی توی همین بخش ران میفته اینه که این متنی که بهش دادیم که هلو باشه و من حالا کپیش میکنم توی کنسول، فرض کنید این پنجره نوتپد من کنسول منه، میاد همین جوری چاپ میشه. همین جوری یعنی چجوری چاپ میشه؟ میگه هلو، دقیقا همین متن ما همین شکلی چاپ میشه و تمام. الان هم شما توی همین بخش ران بیایید میبینید اینجا حالا اون آدرس ما که باش کاری نداریم، اینجا برنامه ما اجرا شده و هلو رو نوشته و رفته. بعدش هم اینجا نوشته پراسز finished with exit code 0 یعنی بدون ارور اون کار تو تمام شد که ما این کد پایین و این کد بالا رو اصلا باش کاری نداریم. این متن پایین و متن بالا رو کاری نداریم، این متن وسطی خروجی برنامه ماست و یه هلو رو اومده نوشته و رفته. حالا فرض کنید من میخوام یه پرینت دیگه هم داشته باشم. مثلا هلو رو که نوشتم میخوام بیام پرینت کنم ولکام. حالا یه خورده کیبورد اذیت میکنه ما رو. میخوام پرینت کنم ولکامو مثل هلو اینجا ولکام رو هم قرار میدم. بچه‌ها یه نکته ای رو خدمتتون عرض بکنم. اینجا کدهای ما به ترتیب اجرا میشن، یعنی اولین کد اولی اجرا میشه و بعدش این کد دومی. خب شما چیزی که انتظار دارید توی خروج ببینید احتمالاً اینه که میاد این هلو رو مینویسه، بعد پایینش هم میاد ولکام رو مینویسه دیگه به این شکل. حالا ما اجرا بکنیم ببینیم آیا این اتفاق میفته یا خیر. خب دیدید که این اتفاق نیفتاد. هلو رو که نوشت بدون هیچ فاصله و کلا هیچی بلا فاصله بعدش این ولکام رو اومد نوشت و نرفت خط بعدی. هلو رو نوشت مستقیم بعدش اومد این ولکام ما رو نوشت. اما اگه این هلوی اولو ما پرینت الن بکنیم به نظرتون چه اتفاقی میفته؟ آها، همونطور که دیدید این خروجی که ما انتظارشو داشتیم برای ما نمایان شد. اما چرا این اتفاق افتاد؟ خب اینجا باید ببینیم که تفاوت پرینت الن با پرینت چیه. شما گفتم توی پرینت وقتی یه متن مثل هلو رو میدید اون میاد این متن هلو رو مینویسه و میره. حالا یه پرینت دیگر رو صدا بزنید و بهش بگید ولکامو برای من بنویس، اینجا این متن هلو رو اومده نوشته و رفته. حالا پرینت بعدی میاد ولکامو مینویسه و میره. دقیقا شما اینو توی خروجی دیدید وقتی ما از دوتا پرینت استفاده کردیم. اما پرینت الن چی کار میکنه؟ پرینت الن که ما واسه هلو ازش استفاده کردیم میاد هلو رو مینویسه و بعدش انگار یه دونه انتر میزنه، یعنی هلو رو مینویسه و میره خط بعدی و بعدش میگه خداحافظ کار من تموم شد. حالا پرینت بعدی میاد الان ببین اینجاییم، یعنی تو خط بعدی. چرا؟ چون وقتی که پرینت الن اومد برای ما هلو رو نوشت یه انتر هم زد. پرینت اون انتر رو نمیزد ولی این اومد یه انتر هم زد رفت خط بعدی برای ما. و حالا اینجا این پرینت میاد این ولکامش رو مینویسه. از کجا مینویسه؟ از خط بعدی، چون پرینت الن برای ما رفته تو خط بعدی و اینجا میاد اینجا این ولکامش رو مینویسه و همینجا میره و اینجوری ما این خروجی رو توی بخش رانمون دیدیم. حالا ما وقتی میایم مثلا اینجا هلو رو با پرینت الن می نویسیم، اینجا رو اگر دقت بکنید توی خروجی ما میبینیم که هلو رو که نوشت اینجا این خروجی برنامه ما گفتیم یه دونه خط بالاشه یه دونه خط پایینشه.
ولی الان این هلو رو ببینید 2 تا خط پایینشه، یکی این خط خالیه و یکی هم این خط پراسس فینیشه. چرا این اتفاق افتاد؟ چون ما از پرینت الن استفاده کردیم. یعنی هلو رو که اومد نوشت، یه دونه انتر هم زد اومد اینجا و بعدش گفت که آقا کار تو تمام شد. حالا الان این اینجاست، این اینجاست، نه اینجاه. دقیقا اینجا که آبی کردم. و اگر من تو خط بعدی بگم پرینت کن همین ولکامو مثلا، همونطور که ما قبلا هم دیدیم این زیر هلو در واقع ولکام ما پرینت میشه، چون پرینت الن برای ما یه دونه انتر زده و اینجا ولکام رو میبینید. حالا بلافاصله بعد ولکام اینجا دقیقا همینجا که داره چشمک میزنه خروجی کار ما تمام شده و پراسس فینیشد رو زیرش میبینیم. اما اگه همین ولکام رو هم با پرینت الن بخوایم چاپ بکنیم، ما دوباره یه خط خالی میبینیم. این بین اینها یه خط خالی اینجا ما دوباره میبینیم، چون اومده یه انتر برای ما زده. پس ما تو این جلسه اومدیم کدنویسی رو شروع کردیم با همدیگه و 2 تا دستور پرینت و پرینت الن رو با همدیگه یاد گرفتیم و فهمیدیم که تفاوتشون تو چیه. تو جلسات بعدی میبینمتون. خدا یار و نگهدارتون.